میگم بیدار شو بابا جان، بیدار شو. جناب ملک الموت حضرت عزرائیل علیه سلام الله وقتی به شانه ما زد که بابا جان از خواب دنیا بیدار شو، دارم میبرم به بزم ربوبی. وارد بزم ربوبی میشه در حالی که در دنیا با خدا صادق نبود. مؤمنین رو میبینه. یقول المنافقون و المنافقات، اونایی که با خدا رو راست نبودن، نفاق در ایمان داشتن، به مؤمنین راسخ میگن انظرونا، یه نگاهی، الله اکبر، یک نگاهی، نکتبس من نورکم، من تاریکم، از یمن نگاه تو من هم نوری پیدا کنم. برای بزم ربوبی آمدم، دست خالی آمدم. گاهی دل شب بیدار شید، نماز شب هم حال نداشتید، اب نداره، بیدار شید، همونطور دستتون رو باز کنید به خدا، بگید خدایا از من آهی، از تو نگاهی. شبهای ماه رجب همینه، هر شب بلند شیم بگیم خدایا از من آهی، از تو نگاه. مؤمنین میگن اینجا نمیشه. گیلک گفته میشود ارجعوا، برگردید به دنیا، فالتمسوا نورا، از اونجا نور باید بیارید. فضرب بینهم بسور له باب، یک دری زده میشه بین اینها و مؤمنین. این سمت در ظاهره من قبله العذاب، برای اونها عذابه، باطنه رحمه. خب الان که دستمون میرسه، کنونت که چشم است اشکی به بار، فردا روزی میافتیم ته گودی قبر. این چشمی که یک گرد غبار اگر میپیچید میرفت تو چشمون، نمیدونستیم با چه ناز و کرشمه این چشم رو نگهداری کنیم. از همین کاسه های چشم کرمه های قبر میرن و از دهنمون بیرون میان. کنونت که چشم است اشکی به بار. بابا جان الان که زبونت میچرخه، زبان در دهان است، عذری بیار. یه شبی بلند شو، یک بار بگو الهی العفو، میخره دیگه. در روایت داریم که یک شب بلند شه، نمازم نمیخونه، هیچی، نماز شبم نمیخونه، فقط سرش رو بذاره رو خاک بگه الهی عبدک العاصی اتاکا، بنده گناهکارت بعد 40 سال آمد، اما آمد. میخره، خدا مشتریه. در ماه رجب مضاعف. این روایت مراجع رو شرمنده کرده، چه برسد به ماها. میفرماید ان الله تعالی نسب فی السماء الرابعه ملکا، خدا در آسمان هفتم یک ملکی، فرشته‌ای منصوب کرده که به او یقال له داعی، به او میگن داعی، دعوت میکنه، خواستگاره. اذا دخل شهر رجب، وقتی ماه رجب وارد میشه، ینادی ذالک الملک، اون ملک مأموره، کل لیلة منه الی الصباح، یک شب نه، 2 شب نه، 3 شب نه، همه شبهای ماه رجب از شب تا به صبح این ملک داعی خواستگاری میکنه، دونه دونه بنده ها رو برای خدا خواستگاری میکنه. طوبی للذاکرین، باریک الله اونایی که در حال ذکرند. طوبی للطائعین، باریک الله اونایی که دارن از خدا اطاعت میکنن. بعد خدا این ملک رو کنار میزنه، میگه بیاین بر کل لیلة فی شهر رجب، هر شب ماه رجب. این که اهل ذکر رو، اهل طاعت رو تهنیت میکنه، خدا میگه بیا کنار. در این حال یقول الله تعالی، الله اکبر، استاد امام آیت الله میرزا جواد آقا ملکی تبریزی که مدفون در شیخانه گمه، در کتاب المراقبات این حدیث رو آورده، گفته اگر از شرم این حدیث مؤمنی بمیرد ملامت نمیشه، خدا کنار میزنه اون رو. چی میگه؟ یقولو، میفرماید انا جلیس و من جالسنی، من دنبال هم نشینم، پسند میکنی منو پسند میکنی، افتخار میدی با هم بشینیم. خدا عجیبتر این فقره است. و مطیع و من اطاعنی، کاری داری، دستوری داری، حرفی داری، الله اکبر. ای بنده، کوه نفس تو چقدر سنگینه، چقدر این نفس که تو کلفته که آب نمیشی. و غافر و من استغفرنی، تو بودی میگفتی استغفر الله، من بودم خدایا، من بودم. غافر و من استغفرنی، بخشیدم، غمت نباشد. که نه بنده دلش ته دلش نگرانه. خدا میگه از چی میترسی؟ از شهر شهری، ماه منه، ول عبد عبدی، تو هم که بنده منی. بابا شهر من، شهر یعنی ماه من، العبد عبدی، تو هم که بنده خودمی. دیدم جوونیت رو با سبحان الله پیر کردی، دیدم این قد رشید مثل سروت رو با حسین خمیدی. العبد عبدی، تو بنده منی. جایی هم پات لغزیده
نگران نباش، الرحمت و رحمتی، رحمتم رحمت خودمه. فمن دعانی فی هذا الشهر عجبته، هر کی صدام کنه یک بار بگد خدایا، 10 بار میگم بندم. فمن دعانی عجبتو. یه روایتی از اساتیدم شنیدم، جبرائیل روزی دید خدا از عرشش صدا میزنه لبیک عبدی لبیک عبدی. جبرائیل میگه روی زمین نگاه کردم ببینم کدوم بنده از خدا رو اینطور صدا میکنه که خدا با ذوق و شوق داره میگه لبیک عبدی. لبیک همین عبارت محاوری خود یعنی جان دلم، جان دلم، بنده من. میگه دیدم یه بت پرست افتاده مقابل بت، به بت در عربی میگن صنم، به اون بت میگه یا صنمو یا صنمو، ای صنم ای بت من. قلت لله عز وجل، به خدا عرضه کردم خدایا او بت را صدا میکند، یقول یا صنم ولا یقول یا صمد، میگوید ای صنم ای صنم، نمیگه ای صمد ای صمد. خدا فرمود جبرائیل کنار برو، او راه رو گم کرده، اگرچه از بندگی کنار رفته، من که از خدایی او کنار نرفتم. هر شب منتظرم برگردد، مثل مادر فرزند گم کرده منتظرم برگردد، یک بار بگوید الهی و ربی. خدایا ماه رجب میاد 1000 بار میگیم الهی و ربی و سیدی مولایا. خدایا از طرف خودم اینجا میگم اللهم اغفر لی الذنوب التي تحت كل اسم، اللهم اغفر لی الذنوب التي تنزل النقم، اللهم اغفر لی الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لی الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لی الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم ای خدای من اغفر لی کل ذنب اذنبته و کل خطیئة اخطأتها. میگه وقتی اینطوری گفتید خدا صدا میزند من سألنی اعطیته، میدم عطا میکنم، فلسوف یعطیک ربک فترضی، انقدری میدم راضی بشی. فقط عرض میکنم رفقا اگر در این شب توفیق همنشینی با خدا یاریتون شد، این کشتی به گل نشسته رو هم دعا کنید، چو با حبیب نشینی و باده پیمایی، به یاد آر حریفان باده پیما را